داروهایی که مسئول دارومون داره کمبودا رو میزنه تو سیستم که اینا رو بیاد. مثلا شیاف دیکلوفناک کم داریم، دیگوکسین، هپارین. این هم قرص زیرزبونیه. متورال که برای ضربان قلب، فشار خونه، برای بیماری قلبی داده میشه. کپتوپریل هم در واقع برای کسایی که فشار خون بالا دارن میدن. مثلا زیرزبونی هم ما میذاریم اینو. روزارتن هم که داروی فشاره و در واقع داروهایی که کمبود ما داریم رو مسئول دارومون اینا رو تو سیستم میزنه و در واقع تاریخاشون هم چک میکنه. چون یکی از دوستان پرسیده بود که این داروها رو شما وقتی دارین میزنین تاریخشون رو از کجا میدونین که مثلا گذشته یا نگذشته، که ما اینجا مسئول دارو داریم که اینا رو چک میکنه و داروهایی که میزنه تو سیستم و میاد اینجا ما اینا رو تاریخشون رو چک میکنیم. الان ادرارآور هست، فروزماید. مثلا اینا تاریخاشون رد شده. این آره اینا تاریخاشون رد شده و اینا رو باید بندازیم بره، یعنی باید اوتشون کنیم. الان این دوتا خراب شده ها، تاریخشون نداشته. اینا رنگشون هم عوض شده، کلا خراب شده و در واقع اینا رو ما چک میکنیم و اونا که تاریخشون گذشته رو اوت میکنیم و به جاش داروهای جدید میزنیم. اینا هم که سیپروفلوکسازینا هستن، آنتیبیوتیکن. این هم همون دیکلوفناک که ما میزنیم ازونانی میشه، فقط تزریق ازونانی. حالا من یه سوالم گذاشتم توی گروه، یه پست توی کامیونیتی گذاشتم مورد انواع روش‌های تزریق، نحوه خوندن روی داروها. من یه آموزش قبلا دادم، یه پستم گذاشتم توی گروه و متاسفانه تا الان 70% اشتباه زدن جوابشو. احتمالاً اونایی که اشتباه زدن جزء در واقع سابسکرایبر این چنل نیستن و آموزشایی که من گذاشتم تو کانال رو ندیدن و اون در واقع اون پستی که من گذاشتم توی کامیونیتی و سوالی که پرسیدم متاسفانه تا الان 70% اشتباه زدن و حالا من میگم جوابشو با توضیحات زیر همون در واقع پست من در واقع کامنت میکنم. و ما قبلا این آموزش‌ها رو دادیم در مورد اینکه چجوری شما نحوه خوندن داروها، اینکه شما چجوری روی داروها رو بخونین و انواع روش‌های تزریق رو بدونین، اینکه یه دارو به چه روش‌های تزریق میشه. دوستان عزیز، دارویی که من میخوام تو این ویدیو الان معرفی کنم به شما بتامتازون هست و انواع مختلفش، خب که من الان اینجا آوردم و شما در واقع با انواع بتامتازون آشنا بشین. در واقع بتامتازون جزء گروه دارویی کورتون ها حساب میشه، دلتا آب هست و من اینجا میخوام تو این ویدیو در مورد بتامتازون صحبت کنم و اینجا من 3-4 تا بتامتازون آوردم که این شما بتامتازون ها رو ببینین. این الان بتامتازونی که الان اینجا هست بتامتازون LA بهش میگن. این بتامتازون LA رو که توش فسفات داره و شیری رنگ هم هست، قبل اینکه اینو بخواید تزریق کنی حتما باید تکونش بدین، یعنی اینجوری باید تکون بدین و در واقع به حالت سوسپانسیون مانند داره، مثل اون شربت های سوسپانسیون هستن، مثل اونا باید تکون بدین. بتامتازون LA بهش میگن که فسفات داره در واقع و شیری رنگ، قبل تزریق هم باید حتما تکون داده بشه و فقط هم به صورت عضلانی هست، یعنی روش نوشته که فقط به صورت عضلانی و به صورت IM تزریق میشه. این بتامتازون در واقع LA بهش میگن. این بتامتازونی که اینجا میبینی این فقط بتامتازون خالیه، یعنی فقط بتامتازون خالیه، فسفات نداره و شفاف، رنگش شفافه، میبینید نیاز به تکون دادن هم نداره. این بتامتازون برعکس بتامتازون LA هم عضلانی هست هم در واقع وریدی توی سرم میتونین تزریق کنین. پس یعنی نوشته که IM deep IM injection and slow IV. اما این بتامتازونی که اینجا میبینین این بتامتازون هم یک بتامتازونی هست که حالت سوسپانسیون داره و در واقع بتامتازون LA حساب نمیشه، یعنی ترکیباتش با بتامتازون LA که این بتامتازون بود فرق داره، ولی خب این هم حالت سوسپانسیون داره و رنگش هم شیری رنگه. این هم باید حتما قبل تزریق باید حتما تکون بدین که کامل این در واقع پودرش با اون مایع مخلوط بشه و نکته‌ای که هست اینه که اینم فقط به صورت عضلانی تزریق میشه، یعنی اونایی که این در واقع به طور کلی اگه بخوایم بگیم
در واقع طور کلی اگه بخوایم بگیم بتامتازونایی که در واقع سوسپانسیون هستن، یعنی باید قبل تزریق اینجوری تکون بدین، اونا فقط عضلانی تزریق میشن و روی داروها هم میتونیم بخونیم. ما قبلا آموزش رو دادیم، نحوه خوندن روی داروها رو قبلا آموزش دادیم که روی داروها مثلا این دارو فقط نوشته عضلانی not IV injection، یعنی داخل ورید نباید به تزریق بشه. بس این بتامتازونایی که حالت شیر رنگ دارن و سوسپانسیون هستن و مثل این دوتا، اینا باید حتما قبل تزریق تکون بدین و به صورت عضلانی فقط تزریق میشه. اما بتامتازونی که به صورت شفاف هست مثل این که فقط نوشته خالی روش نوشته بتامتازون، یعنی سوسپانسیون نیستش، این هم به صورت عضلانی میشه تزریق کرد، هم به صورت داخل سرم به صورت وریدی که روی در واقع آمپولشون نوشته. و شما اگه بلد باشی نحوه خوندن روی داروها رو بلد باشی، ما قبلا آموزش دادیم، میتونید راحت اینا رو بدونید که به چه روش‌هایی تزریق میشه. اما یه نکته دیگه هم هست که شما باید بدونید که تاریخ انقضای داروها هست، که شما باید دقت کنید به تاریخ انقضای داروها، این خیلی مهمه. و هر دارویی که از داروخونه میگیرین روش بخونین که به میلادی نوشته که تاریخ انقضای مثلا این دارو 2026. خب مثلا من اینو برگردونم دوربینو که شما ببینید تاریخ انقضای این دارو مثلا 2026 میبینین اکسپایرش 2026. تاریخ انقضای این داروی LA روش نوشته، بذار ببینیم میتونیم پیدا کنم تاریخ انقضاشو. تاریخ انقضای این دارو اگه زوم کنم اگه بتونم نشون بدم، این 2025. خب یعنی 2025. پس اینم هنوز تاریخ انقضا داره. به تاریخ انقضای داروها حتما دقت کنین. اگه دارویی تاریخ انقضاش گذشته باشه، باید حتما حواستون باشه که اگه داروی تاریخ انقضاش گذشته باشه برین داروخونه و دارو رو پس بدین و داروی جدید بگیرین. نکته دیگه‌ای که باید بدونین اینه که بعضی داروها هستن که تاریخ انقضاشون نگذشته، ولی شما وقتی دارو رو نگاه می‌کنی می‌بینی که اون رنگش چدر شده. و مثلا الان این دارو می‌بینی بتامتازونه با شفافه، اگه این کدر باشه یا تغییر رنگ داده باشه، حتی اگه تاریخ انقضاش نگذشته باشه هم شما باید اینو بندازین بره. و میگم فقط این نیست که شما تاریخ انقضا رو چک کنی، باید به خود دارو هم دقت کنی. البته داروهایی که سوسپانسیونن اونا شیر رنگن، خب سفیدن، و اگه مثلا رنگش تغییر کرده باشه، قرمز شده باشه، زرد شده باشه، اونو باید شما بندازین بره. پس داروها رو حتما حواستون باشه که تاریخ انقضاشون رو چک کنید. سلطان دلها. خب یه پرومتازین با یه دیکلوفناک بریم عضلانی بزنیم. شل کن.